سلام دوستان. میدونید به تنها ترین نهنگ دنیا میگن نهنگ 52 هرتز؟ این نهنگ به خاطری که فرکانسش 52 هرتز هست نمیتونه با این فرکانس با نهنگ‌های دیگه ارتباط برقرار کنه. یعنی معمولا نهنگ‌های دیگه اینجوری که دانشمندان میگن میتونن تا 10 هرتز رو بشنون و هیچ نهنگ ماده‌ای نیست در اقیانوس‌ها که بتونه فرکانس 52 هرتز رو بشنوه. اینم به صورت اتفاقی یک زیردریایی آمریکایی این فرکانس رو دریافت میکنه و بعد تعقیب میکنه و بعد متوجه میشن که این تنها نهنگ دنیاست که با 52 هرتز پیام‌های عاشقانه میفرسته و تنهاست. حالا نمیدونیم که حالش بده یا حالش خوبه، نمیدونیم که بالاخره کمپین هایی که در جهان به وجود اومده و پول های زیادی برای که بتونن این نهنگ رو پیدا بکنن و به این راز دسترسی پیدا بکنن، کشفش بکنن، نمیدونیم موفق شدن یا موفق نشدن. ولی بدجوری خیلی از آدم ها با این نهنگ همزاد پنداری میکنن. آدم هایی که فهمیده نمیشن، آدم هایی که مال زمانه‌ای جلوتر از زمان خودشون هستن، آدم هایی که هرچی سعی میکنن تا اون چیزی رو که درک میکنن و میفهمن رو به دیگران بگن و هرچی بیشتر سعی میکنن کمتر موفق میشن. میخواستم به آدم ها بگم یه نهنگی هم هست که مثل شماست. خیلی وقته داره با 52 هرتز پیام میفرسته، نغمه های عاشقانه میگه، حرف و مفاهیم رو منتقل میکنه، ولی کسی صداش رو نمیشنوه. ولی این رو دقت بکنید که ما بین این همه نهنگ هایی که در دنیا هستن فقط نهنگ 52 هرتز هست که براش هنرمندا آهنگ ساختن. فقط نهنگ 52 هرتز هست که کمپینی براش به وجود اومده که پیداش کنن و ازش عکس و فیلم تهیه بکنن. پس تفاوته که ایجاد تفاوت میکنه. اگه متفاوتی نگران نباش، همیشه تفاوت ها بیشتر دیده میشه.